از کجا مطمئن هستید همین لحظه‌ای که دارید این برنامه رو نگاه میکنید زندگی شما و محیط خانه شما درگیر موجوداتی مثل جنیان فاسد، مثل اون موجوداتی که باعث میشه زندگی انسان به سمت نابودی و قهقرای تاریکی بره مورد حمله واقع نشده؟ موجوداتی که از جنس تاریکی هستند یا موجوداتی که حداقل به دست خودمون وارد زندگیمون نکردیم. این رمز و این نشانه ها رو با من در این کلیپ همراهی بکنید. برنامه بسیار مهمی هست عزیزان. این برنامه رو میتونید برای دیگر عزیزانی که این سوال در ذهنشون هست بفرستید تا لااقل با یک دانش نسبی این مطلب رو بتونن همراهی بکنن. با من تا ادامه و در انتها همراهی بکنید و این برنامه رو حتما به صورت بسیار بسیار دقیق و به صورت بسیار بسیار موشکافانه گوش بدید. با نام و یاد دادار پایدار و با درود و عرض ادب خدمت شما بینندگان باشندگان کانال، امیدوارم در هر کجایی که هستید به دور از کجی و کاستی باشید. یک مطلب رو بارهای بار تکرار کردم، امیدوارم که در زندگیتون سرلوحه قرار بدید برای پیشرفت تو زندگیتون، چه زندگی عادیتون چه زندگی که با علوم غریبه میخواید پیش بگیرید. به پدر و مادر به بزرگترها احترام بکنید و این مطلب رو بنده از روی تجربه و تجربیات به شما میگم. عزیزان دوستان، یک مطلبی رو شاید من در طول این سالهایی که در این کار بودم بسیار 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 به گوشم خورده و شاید اکثر عزیزان مخصوصا در این فیلد کاری و در این اصطلاحاً حالا پایه‌ای که بنده توش زیاد فعالیت کردم زیاد شنیدم. اون همین هست که ما تو خونمون آلودگی داریم نداریم، از کجا بفهمیم آلوده شدیم، از کجا بفهمیم آلودگی تو زندگی ما رسوخ کرده، از کجا بفهمیم مطلب تو زندگیمون هست، از کجا بفهمیم مثلا چیزی رو آوردیم. بنده در مورد این مطالب برنامه‌های زیادی ساختم. مهمترینش که شاید خیلی از عزیزان رو بدونن چسبک ماورایی هست که اولین بار شاید در عالم حالا به اصطلاح علوم غریبه نامی رو بنده گذاشتم چسبک و حالا بقیه اومدن این رو برداشتن، من کاری با اونها ندارم. ولی مطلب بعدی هم که بود به نام ام العفاریت، این موضوع بود که بسیار بسیار مهمه. حتما برید برنامه رو ببینید، در انتهای همین کلیپ خواهم گذاشت. و مطلب بعدی هم دستوراتی بود که گذاشتم برای شما عزیزان. منتها مهمتر از همه چگونه بدانیم که به این مشکل ما گرفتاریم قبل از اینکه سراغ اینها بریم، از کجا بدونیم؟ گرچه من بارها بهتون گفتم 99% ما ایرانیان و در کشور افغانستان درگیریم، اصلا شک درش نکنید. حالا میخوام برای شما این رو صحبت بکنم که چگونه هست. نگاه بکنید عزیزان، من بارها توضیح دادم، گفتم محیط شما، محیط زندگی شما یک حیطه انرژی، یک حوزه چی هست؟ انرژی هست. شما در این حوزه انرژی که زندگی میکنید یک انرژی رو در اونجا متمرکز میکنید. حالا این انرژی خودتون هست و انرژی اعمالتون در اونجا چی میشه؟ در اونجا به صورت داد و گرفتی و اصطلاحاً چرخندگی انرژی در اونجا وجود داره. مسئله‌ای که بسیار بسیار مهم هست، ما بجز انرژی خودمون و انرژی اعمالمون انرژی محیط زندگی رو هم داریم. انرژی محیط زندگی چه هست؟ همون انرژی سطح زندگیه، یعنی سطح منزل، سطح مسکن. در اونجایی که هستیم بستگی داره که شما در کجا زندگی بکنید. حالا این به دو صورته، یا باز هم بر میگرده به اعمالمون یا باز میگرده به خود مکان. چون میدونید که خود کره زمین عزیزان، این رو در جریان هستید حتما دیگه، یک حوزه مغناطیس داره، درسته؟ و این حوزه مغناطیس بسیار بسیار مهمه و خیلی کارها انجام میده که من نیازی نیست صحبت بکنم. مثلا ستاره شناسی نمیخوام درس بدم و این صحبت رو انجام بدیم، یا فیزیک. میخوام بگم که ما هر چه داریم از چه هست عزیزان؟ از انرژی هست در اطرافمون. حالا
ما میتونیم یک خونه رو بیایم مثلا در یک جایی بنا بکنیم که زیر اون قبلا چی بوده؟ قبرستان بوده. قبرستان ها محیط های سنگینی هستن. چرا؟ من قبلا سر این رو برای شما آشکار کردم. شما میتونید این رو امتحان بکنید عزیزان. شما در یک جای چاه فاضلاب بکنید، چاه فاضل، اصلا چیه چاه خالی؟ چاه فاضلاب یه چاه خالی، روی اون رو بعد بپوشونید و بعد یه مدتی برید روش چیکار بکنید؟ برید زندگی بکنید، برید در اون محیط عزیزان زندگی بکنید و یا بخوابید روش، ببینید که خوابتون چگونه میشه. بعد از یک مدتی هم توی خونه شما ناخواسته انرژی های مزاحم و باعث میشه زندگیتون به هم بریزه چی میشه؟ پیدا میشه عزیزان. این رو یادتون نره. حالا شما مثلا بر فرض مثال، من این رو تجربه کردم، مثلا بر فرض مثال میخواد چیکار بکنید؟ برید یک جایی توی یک قبرستونی خونه بسازید، که من این رو بارهای بار دیدم، این رو شخصا تجربه کردم عزیزان. قبرستون چی داره توش؟ چاله. بجز انرژی هایی که در اونجا آدم ها رو آوردن چال کردن، بدن اونها تجزیه میشه، انرژی تولید میکنه، همون سوخت و سازی که اونجا باکتری ها دارن و انجام میدن، اینها همش اونجا انرژی از خود همون سوخت و ساز، خود همون تجزیه کردن انرژی تولید میکنه و بماند. من با اونها کاری ندارم، مبحثم الان اون نیست. یکی از مباحثی که مهم هست و باید بدونید ساختن چه هست عزیزان؟ ساختن خانه در قبرستان. خیلی ها من دیدم این رو، یا قبرستان های بوده که شما قبلا ازش خبر نداشتید، اومدید ساختید. بنده در اینجور جا زندگی کردم و بسیار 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 تباه میکنه. حالا در ادامه میگم. یکی از چیزهایی که باید بدونید و زندگی انسان رو به شدت اون هیته انرژیش رو به هم میزنه، وجود سحرهای قدیمیه، یا خاکی که از قبرستون مثلا بردن آجر درست کردن آوردن گذاشتن در اون مکان. این هم یکی از نشان. یکی دیگر از مطالب بسیار مهم که شما باید بدونید این هست: در آن منزل شما چی کار کردید؟ از یک سری نیروها استفاده کردید، مثلا اونجا اومدید توش دعا نوشتید، چه میدونم آینه بینی کردید، هر چیزی که باعث باز شدن درگاه ها می شود و نبستن درگاه عزیزان. اینها همه باعث میشه که زندگی شما در اون مکان دچار آلودگی بشه، انرژی در گردشش دچار آلودگی بشه. حالا من برای شما یک مثال اینجا میزنم که بدونید. قبل از این که بریم سراغ ادامه عزیزان دوستان، برای اینکه هم کانال رو حمایت بکنید و اگر دلتون خواست خوشتون اومد از این کانال و برنامه ها، زحمت بکشید ابتدا 2 کامنت انگلیسی برای ما بگذارید، یا حالا زیاد هم گذاشتید خیلی بهتر هست، و بعد هم لایک بکنید. عزیزانی سابسکرایب نکردن سابسکرایب بکنن و حتما این زنگوله کانال رو عزیزان بزنید و این کلیپ ها رو برای دیگران شیر بکنید، بذارید بدونن، و با این حمایت هاتون عزیزان باعث میشید که این کانال در دسترس بقیه عزیزانی که از این مسائل بی اطلاع هستند و توی چاه‌های فضای مجازی میافتن خیلی خیلی احتیاطشون بیشتر بشه. عزیزانی هم که میتونن در خارج از کشور میتونن از گزینه سوپر تانکس برای حمایت کانال و کلیپ استفاده بکنن. سپاسگزارم، بسیار بسیار ممنونم از شما و اینکه کانال خودتون رو حمایت میکنید. عزیزان مطلبی که بسیار مهمه و باید بدونید، در منزل وجود عماره. این عمار چی کار میکنن؟ من بارها اینو توضیح دادم. این عمار محافظان منزلن. شما نباید به اونها به هیچ وجه من الوجوه خسارت بزنید. این رو من بهتون کسانی میگم آقا عمار رو ببریم پدرشون رو در بیاریم، اونا یا واقعا نمیدونن دارن چی کار میکنن. محافظان منزل شما به اصطلاحاً نسبت انرژی شما، عمار هر منزل هم فرق میکنه. نسبت به انرژی که
در یک جا شما یه منزل میسازید، مثلا قبرستونه، مثلا قبلا اون منزل خونه دعانویس بوده خراب شده یا هر چی بوده، یا در اون منزل مثلا چه میدونم بردید تو یک جنگلی، عمارها فرق میکنن، ولی اکثر این مطالب عمار اون منزل، عمار اون اتاق، عمار اون بنا با خیلی از این مسائل مبارزه میکنه. و اگر یاد شما باشه بنده در برنامه عمار مکان به شما توضیح دادم، اینجا باز اشاره میکنم که عمار خیلی جاها جلوی نیروها رو میگیرن. این که ما میگیم ای عمار در فلان کار مثلا دعوت، در فلان کار چله نشینی در کار ما فساد نکن، به خاطر همین هست، چون جلوی انرژی که میخواد وارد بشه رو میگیرن و این یکی از محافظانی هست که شما شاید اصلا بهش دقت هم نکنید، اما خیلی جاها با این موجودات بد رفتار میشه و میگن آقا عمار نمیدونم این هستن. نه عزیزان، این عمار در اصل محافظ هستن برای فضای انرژی شما. و اما اینا رو گفتم این رو بدونید که اگر که جای جنی چیزا باشه چه نشانه هایی داره. اولین چیز، در مکانی که وجود این نشانه ها، یعنی مثلا قبرستان یا وجود جنی نباشه، اولین چیزی که میاد چه هست؟ مریضی غیر قابل پیش بینی. اولین چیزی که میاد مریضی غیر قابل پیش بینی میاد، یعنی مریضی که اصلا شما فکرش رو نمی‌کنید. یه روز حالتون خوبه 2 روز مریض میشید، 2 روز حالتون خوبه 5 روز مریض میشید، 5 روز حالتون خوبه یهو میبینید مثلا 2 هفته بعد یه مریضی بد میگیرید. مریضی نیست که خب شما همه ممکنه انفلانزا بگیرن، همه ممکنه مثلا سرماخوردگی بگیرن، نه، یه مریضی که دکتر معمولا نمیتونه ببینه این علتش از کجاست. این اولین نشانه هست. دومین نشانه چه هست عزیزان؟ وجود یک گودال برای پول شما میرید کارتون هم فکر میکنم خیلی خوبه، کارتون هم خیلی خوبه، عالیه، میگید آقا من نمیدونم یه گودال تو زندگی باز شده، هرچی پول میاد میره تو این گودال. حتی بعضی از عزیزان من یادم هست میگفتم پول ما گم میشه توی خونه. این دومین مطلب هست که بسیار بسیار باید به اون توجه بکنید. مطلب بسیار مهمتر که شما باید بهش توجه بکنید این هست که شما نمیتوانید آن منزل را بفروشید. مثل یک باطلاق میمونه که پاتون رو میذارید تو اون خونه یا تو اون منزل، مثل باطلاق شما رو مرتب تو خودش میکشه. هر چی کار میکنید که از این خونه، از این منزل رهایی پیدا بکنید، چی کار میکنید؟ نمیتونید، اصلا به هیچ وجه نمیتونید از چنگ این منزل در برید. مطلب دیگه که باید بدونید عزیزان، اینها مطالب اساسی هستن، ممکنه چیزهای دیگه هم پیش بیاد. در بعضی یا برخی مناطق آن منزل باعث میشه که خواب شما آشفته باشد. یعنی مثلا اینجای خونه میخوابید، مشکلی ندارید، میرید اینجا میخوابید، مرتب تو خواب شما رو اذیت میکنن، مرتب روی شما حمله میکنن، مرتب تو خوابهای بد میبینید، حالت خفگی به شما دست میده و این مسائل. یکی دیگه از چیزهایی که برای شما پیش میاد دعواست. تو اون خونه مرتبا دعوا هست. یهو میبینید نصفه شب به خاطر هیچ موردی که اصلا به چشمتون هم نمیاد شروع میشه به دعوا کردن، بزن و کوب شدید با همدیگه، دعوای آنچنانی. چرا؟ علتش هیچ معلوم نیست، اما علتش همین هست که من به شما دارم میگم. علتش وجود این اصطلاحاً آزارها هست، آسیبها هست و این مسائل در زندگی شما که من عرض کردم در قبل این برنامه‌ای ساختم برای این مطلب که ممکن هست در زندگی شما باعث بشن مطالبی پیش بیاد که اصلا فکرش رو نمی کنید. مطلب بعدی این هست که شما در اون خونه امکان بسیار زیاد هست در ایام غیر قابل پیش بینی عزیزان به چی مبتلا بشید؟ به فقر. مثلا 1 ماه درآمدتون خوبه، در ماهایی که باید درآمدتون خوب باشه یهو میرسید به فقر. این بسیار بسیار مهمه. مطلب بعدی که باید بدونید
در خانه‌ای که اصلاً این مسائل وجود داره بدون هیچ دلیلی خونه به هم ریخته میشه، به هم ریخته میشه. خونه شلوغ نیست، اصلا هیچی وسیله نداره، ولی همون جایی که وسیله نداره میبینید به هم ریخته است. هر چی جمع و جور میکنید انگار جمع و جور نمیشه، شلختگی هست تو خونه، یه به درد نخوری خاصی تو خونه مشخص میشه. پس این رو هم مد نظر داشته باشید. مطلب بعدی جدایی چه هست؟ جدایی احساسی. مثلا زن و شوهر میبینید در خونه قبلی که وجود داشته در اون زندگی میکردن، خیلی رابطه هاشون خوب بوده، رابطه احساسی، رابطه جنسی، رابطه همه چیز، ولی اینجا اصلا انگار اومدن انگار شبیه برادر خواهر شدن با هم. این بسیار بسیار مهمه، باید بهش توجه بکنید عزیزان. مطلب بعدی که باید به شما عزیزان گوشزد بکنم و این رو حتما باید بدونید عزیزان، این هست که در اون به اصطلاح خونه معمولاً چیزهای گم میشه. گم شدن یه سری وسایل، مثلا این رو اینجا گذاشتید، رفتید اومدید میبینید نیست، بعد از یه مدتی دوباره میاد میبینید همینجاست. آیا واقعا ما دیوانه شدیم یا واقعا وهم داشتیم، وهم برامون داشته؟ نه عزیزان، این اتفاقات پیش میاد. من کسانی رو داشتم که دچار مشکل بودن و اومدم و این کاملا در اونها مشهود بوده. یکی از چیزهایی که در این خونه ها دوباره به وجود میاد مریضی بی علت فرزند کوچکه. یعنی چی؟ یعنی مثلا کودک شما بی هیچ علتی میبینید مریضی طولانی مدت گرفته، به هیچ دلیلی، بی هیچ مشکلی میبینید این بچه شروع شده به مریض شدن و این بچه رو هر جا میبرید میگه آقا این بچه خوبه، نه مشکل برونشیت داره، نه مشکل مثلا سینه پهلو داره، نه هیچ، ولی این بچه مریض مرتب، رنجور مرتب، بچه اصلا به هیچ. و مخصوصا بچهای کوچیک عزیزان، بچهای زیر سن 8 سال، این اتفاق در اونها بسیار بسیار میفته. من البته گفتم که در زندگیاتون ممکنه اون برنامه ام العفاریت رو برید ببینید و برنامه چسبک رو که در کانال رادیو ماورا هست حتما برید ببینید. مطلبی که عزیزان باید به دقت اون رو بدانید و به اصطلاح می شود گفت که روی اون فوکوس بکنید این هست که شما وقتی خارج از منزل می شوید بسیار حال خوبی دارید، حال خوب دارید، ولی وقتی که وارد منزل میشید انگار 10 تن وزنه روی سرتون آویزون میکنن، حال خوب ندارید، حس خوب ندارید، انگار مثلا با زنتون یا با شوهرتون بسیار بسیار دعوا دارید. وقتی از هم دور میشید دلتون برای هم تنگ میشه. وقت دوری دلتنگی عزیزان. وقتی که با هم میاد روبرو میشید، نزدیک هم میشید، شروع میکنه به دعوا کردن. این اصلا من کاری ندارم با مبانی اصطلاحاً روانیش و اینها، بعضی ها مشکلات روانی دارن، من با اونها نمیتونم صرف بگم، ولی یکی از نشانهای کلیش هست که شما وقتی که در زندگی اصطلاحاً از شوهرتون دورید یا از زنتون دورید، حالت دلتنگی شدید دارید، میخواد اون رو دیدید بغل بکنید، به محض اینکه چشم به چشتون به چشش میفته شروع میکنید به دعوا کردن یا فحش و فحشکاری و این مسائل. یکی دیگر از چیزهایی که در اینجور خانه ها سراغ شما میاد عزیزان، در خوابهای شماست. دیدن خوابهای جنسی با محارمتون، یا مثلا موجودی به شما میاد به شکل محرمتون یا اصلا به شکل دیگه با شما در عالم رؤیاتون آموزش میکنه و این مسائل. اینو باید بسیار بسیار بهش توجه داشته باشید. خونهایی که این مسئله مدامه، برای یک روز دو روز نیست، مثلا مدام براتون تکرار میشه و این رو باید بسیار بسیار توجه بکنید. در این خونه هایی که آلودگی دارن دوستان، اگر درخت میوه‌ای باشه بی دلیل ممکنه خشک بشود. حالا من کاری ندارم و بعضی موقع میبینید درخت کرم ریشه داره، من با اون کاری ندارم، درخت آفت داره، درخت باکتری داره، مثلا شانکر زده درخت رو خشک میکنه، این کاری باش ندارم. بی دلیل خشک شدن بدون هیچ دلیلی ممکنه یکی از نشانه های این جور منازل
باشه عزیزان، من در خیلی از خونه ها در این سالها رفتم که بی دلیل خود افراد برای خودشون دچار مشکل کردن خودشون رو. عزیزان نگاه بکنید، سردردهای شدید به بی دلیل، که همون بیماریایی که گفتم بی دلیل هست. بعد خانم ها اصطلاحاً اون حالت ماهانه طبیعیشون به شدت به هم میخوره در اینجور منازل، مریضی های جنسی جسمی میگیرن و این رو باید بسیار بسیار بهش توجه بکنید. عرض کردم بسیار به این مسئله توجه بکنید و من چیزی که میگم عزیزانی که این برنامه رو میبینن حتما برنامه رفع چسبک رو در کانال رادیو ماورا که لینکش در زیر تصویر مرتبا میاد برن انجام بدن. در همین کانال برنامه انصراف از ماورا رو انجام بدن عزیزان و ام العفاریت رو در انتهای همین برنامه در پلیلیست واقعیات ماورا با تسخیرات میذارم، حتما برید ببینید. خیلی از شما مطمئنم تو ایران به این مسئله برخوردید و در کامنت ها برای من بنویسید، حتما یادتون نره. و برای شما آرزوی خیر دارم، انشالله که هیچ هموطنی همزبانی دچار مشکلات نشه. کانال رو حمایت بکنید و تا زمان دعا شما رو به دادار پایدار میسپارم.